جانان دل، درود بر شما. همه ما با گوشه‌هایی از زندگی، جنگ‌ها، رشادت‌ها و اقدامات عجیب نادرشاه در دوران حکومتش آشنا هستیم. اما سرگذشت این شاه مقتدر اونقدر طولانی و پیچیده است که در وقت و حوصله خیلی از ماها نمی گنجه تا علی‌رغم تمایلمون برای دونستنش اونو کامل بخونیم. در این انیمیشن یک روایت کامل و خلاصه از زندگی نادرشاه و شرح اتفاقات عجیب زندگی اون از جنگ ها و کشورگشایی هاش براتون تعریف میکنیم. ببینید و لذت ببرید. سگانه نادر، شاه طهماسب و اشرف افغان. بیگمان یکی از نالایق ترین شاهان صفوی شاه سلطان حسین بوده که در عین فساد و بیبندوباری بسیار هم خرافاتی بوده. به دلیل بی‌توجهی شاه سلطان حسین، ظلم و تعدی حکام بر مردم افزایش یافت و صدای مردم از هر سو برخاست. در چنین اوضاع آشفته‌ای گروهی از افغانان که از شدت ظلم و فشار گرگین خان حاکم قندهار به سطوح آمده بودند برای عرض شکایت عازم اصفهان شدند. اما شکایت آنها به جایی نرسید و آنها را با نهایت بی‌ادبی و تمسخر از دربار بیرون راندند. این رفتار حکومت عاملی شد که افغانها به رهبری محمود افغان شورش کنند و راه اصفهان در پیش بگیرند. شاه ضعیف و ترسو به جای مقابله در برابر مهاجمین افغان امر به بستن دروازه ها داد. 7 ماه اصفهان در محاصره افغانها بود و در این مدت قحطی و گرسنگی و بیماری موجب مرگ بسیاری از مردم شد. شاه صفوی که اوضاع را چنین دید فرمان گشودن دروازه‌های شهر را داد. مهاجمین افغان به قتل و کشتار و غارت شهر پرداختند. شاه سلطان حسین خود به استقبال محمود افغان رفت و او را به قصر دعوت نمود. آنگاه با دست خود تاج پادشاهی را بر سر او نهاد و خطاب به او گفت: تقدیر و خواست الهی چنین بود که مدتی من پادشاه باشم و حالا تقدیر و اراده الهی بر این است که شما پادشاه باشید. حتی یکی از دختران خود را نیز به عقد محمود افغان درآورد. مدتی بعد محمود افغان گرفتار بیماری روانی و جنون گردید، به طوری که به ضرب و شتم نزدیکانش فرمان میداد. با دندان گوشت بدنش را میکند و از درد فریاد میزد. عاقبت پسر عمویش اشرف دستور داد او را به قتل برسانند. سر محمود را در رخت خواب بریدند و اشرف به جای او بر تخت نشست. در طول حکومت ننگین افغانها و در سایه هرج و مرج ناشی از سقوط حکومت صفوی و نبود ارتشی قدرتمند در ایران، دشمنان خارجی هر کدام گوشه‌ای از کشور را به تصرف خود درآوردند. نادر با نام واقعی ندرقلی در روستای کوپکان از توابع درگز و ابیورد خراسان به دنیا آمد و با حمایت عمویش که از پرورش دهندگان بزرگ اسب در ایل افشار بود به زودی تمام مهارت‌های لازم را به دست آورد و به خدمت بابا علی بیگ حاکم ابیورد رسید و با رشادت‌هایی که در جنگ از خود نشان داد به فرماندهی سپاه او منصوب شد و با دختر بابا علی بیگ ازدواج کرد و پس از او حاکم ابیورد شد. همزمان با قدرتگیری نادر در شمال خراسان، در سایه هرج و مرج گسترده‌ای که در اثر هجوم افغانها به ایران و سقوط اصفهان پیش آمده بود، ملک محمود سیستانی نیز از آشفتگی اوضاع استفاده کرد. وی پس از تصرف شهرهای تون و طبس و مشهد خود را شاه خواند و مشهد را پایتخت برگزید و به نام خود سکه زد.
نادر هم به خدمت او درآمد، اما پس از مدتی رابطه آن دو بر سر تصرف حکومت خراسان به هم خورد و نادر از لشکر ملک محمود اخراج شد. نادر عزم تصرف مشهد و بیرون راندن ملک محمود سیستانی از این شهر را نمود. ایستادگی سخت و برج و باروی مستحکم شهر امکان تسخیر شهر را از نادر ستانده بود تا اینکه با خیانت عده‌ای از ساکنین یکی از دروازه‌های مشهد به روی نادر گشوده شد. ملک محمود دلیرانه جنگید ولی شکست خورد و خود را تسلیم نادر نمود. با شکست ملک محمود کلات هم به دست نادر سقوط کرد. با تصرف قلعه مستحکم و نفوذ ناپذیر کلات موقعیت نادر در خراسان تحکیم شد. این قلعه از این پس به کلات نادری شهرت یافت. با محاصره اسپان به دست افغانان طهماسب فرزند آخرین و نهمین شاه صفوی موفق به فرار از شهر شد. طهماسب شهر به شهر به دنبال جمع‌آوری نیرو برای مقابله با نیروهای افغان بود. شهرت جنگاوری و خبر پیروزی‌های نادر بر حاکمان محلی خراسان به ویژه سرکوب و قتل ملک محمود سیستانی، بزرگترین مدعی حکومت بر شرق ایران و رقیب قدرتمند طهماسب، موجب شد تا طهماسب صفوی نادر را به اردوی خود فراخواند. نادر از این دعوت استقبال نمود و با سپاه 10,000 نفری خود به اردوی شاه طهماسب در فره‌آباد مازندران پیوست. در آن زمان مقام نیابت سلطنت و فرماندهی سپاه شاه طهماسب بر عهده فتحعلی خان قاجار بود. طبیعتاً تنها رقیب نادر در دستگاه طهماسب فتحعلی خان قاجار بود که نزد شاه صفوی صاحب مقام و اعتبار بود. با زمین چینی های نادر و هواداران او در سپاه، شاه طهماسب از فتحعلی خان درباره وضع قشون سؤال کرد. پیش از آن که فتحعلی خان زبان به سخن بگشاید، نادر که در آن جلسه حضور داشت عرض کرد: مدتی است که در میان سپاه اغتشاش پدید آمده و اگر ترتیبی تازه در پرداخت حقوق آنها داده نشود، تمام آنها فراری خواهند شد، زیرا مدت هاست حقوق آنها پرداخت نشده، ضمن آنکه به بهانه‌های مختلف از حقوق آنها کسر می شود. فتحعلی خان نتوانست از کار خود دفاع کند. شاه همانجا دستور کشتن او را صادر کرد. با قتل فتحعلی خان، نادر به فرماندهی کل سپاه صفوی تعیین شد. کشته شدن اشرف افغان و به دست آمدن الماس کوه ماه و به توپ بستن آسمان توسط نادر و پند سرباز پیر. نادر بلافاصله پس از به قدرت رسیدن در سپاه شاه طهماسب آماده نبرد با افغانها و بازپسگیری ایران از تمام متجاوزانی که از مرزهای ایران عبور کرده بودند شد. اشرف افغان وقتی شنید نادر در تدارک جنگ با افغان هاست، پیش دستی کرد و خود به جنگ نادر شتافت. دو سپاه در نزدیکی دامغان روبروی هم قرار گرفتند. در این جنگ نادر با استفاده از نبوغ نظامی خود و با توجه به اینکه سپاه افغانها از سوار نظام تشکیل میشد، نقشه زیرکانه‌ای به کار برد. از این قرار که دستور داد بر روی جهاز شترها منقل‌های آتش نهادند و آنها را به سوی افغانها راندند. اسب‌ها که ذاتاً از بوی شتر تنفر دارند، با نزدیک شدن شترانی که پشت آنها کورهای آتش قرار داشت رم کرده و پا به فرار گذاشتند. با این نقشه سپاه دشمن از هم پاشید. با نعره نادر سپاهیان او به لشکر آشفته افغانها یورش بردند و بسیاری از آنها را کشتند. تعدادی نیز پا به فرار گذاشتند. با این شکست اشرف
دستور عقب نشینی داد و از طریق ورامین و تهران به سوی اصفهان گریخت. نادر هم به تعقیب آنها پرداخت و پیش از آن که افغانها بتوانند نظم را در اردوی خود برقرار کنند، در دومین محل در مورچه خورد از توابع اصفهان دومین شکست سنگین را بر آنها وارد کرد. لشکر شکست خورده سراسیمه قبل از ورود سپاه نادر به شهر اصفهان وارد شدند و گنجینه‌های شاهی را به غارت برده و پس از کشتن شاه سلطان حسین از دروازه دیگر شهر گریختند. نادر جهت تجدید قوا 3 روز در اصفهان توقف کرد. شاه طهماسب هم خود را از دامغان به اصفهان رساند. روز ورود شاه طهماسب به اصفهان از غم‌انگیزترین روزهای تاریخ ایران می باشد. مردم که پس از 7 سال اسارت به دست افغانها آزاد شده بودند، اشک شوق می ریختند. در این میان صحنه‌ای پر هیجان و غمبار رخ داد و آن عبارت از خیر مقدم گفتن به شاه از طرف مادرش بود. معلوم شد این زن مدت 7 سال به طور ناشناس و در لباس خدمتکار در اصفهان میزیسته است. نادر که هنوز فتنه افغانها را پایان یافته نمیدانست، دوباره به تعقیب آنها پرداخت. آوردند که زمانی که نادرشاه برای سریعتر رسیدن به لشکر افغانها از بیابانهای طبس عبور می کرد، برای هر 10 سرباز 1 قاطر جهت حمل آب در نظر گرفت. لشکر بزرگ نادر در حال عبور بود که طوفانی سهمگین در گرفت و سربازان به وحشت افتادند و هر آینه احتمال متفرق شدن سپاه و نابودی ارتش بزرگ او می رفت. نادرشاه که چنین دید، اسب معروفش ایلدرم را سوار شد و به تاخت از مقابل سپاهیان وحشت زده گذشت و به توپچی‌ها حاضر باش داد. آنگاه به فرمانش آسمان را به توپ بستند. در همین حال با صدای رعب‌انگیزش فریاد زد: خدایا اگر تو قادری من نادرم. آنگاه آسمان خاموش شد. پس از آن در 3مین و آخرین محل، یعنی در روستای زرقان فارس، آخرین ضربه کاری را بر لشکر شکست خورده افغانها وارد نمود و شیراز را آزاد کرد. اشرف موفق شد با 200 نفر از نیروهایش فرار کند. لشکر به هم ریخته او هم هر یک به سوی گریختند. مردم محل که از ظلم و شرارت افغانها در طول این سالها به سطوح آمده بودند، بسیاری از آنها را دستگیر و به قتل رساندند. اشرف که از این مهلک جان سالم به در برده بود، به سرعت خود را به بلوچستان رساند تا به افغانستان بگریزد. در بلوچستان یکی از رؤسای طوایف بلوچ او را شناخت و پس از دستگیری به قتل رساند. بر بازوی اشرف افغان بازوبندی چرمی بود که روی آن قطعه‌ای الماس گرانبها معروف به کوه ماه قرار داشت. رئیس بلوچ آن بازوبند را به همراه خبر قتل اشرف با پیکی به اصفهان فرستاد. گفتند که شاه طهماسب به قدری از شنیدن خبر کشته شدن اشرف خوشحال شد که بازوبند را به همراه الماس روی آن به پیک بلوچ بخشید. بدینسان فتنه افغانها پس از 7 سال به پایان رسید. در جریان یکی از جنگ‌های نادر با اشرف افغان نقل شده که سرباز پیری در سپاه نادر مشغول جنگ با افغانها بود و یک تنه با 10 جنگجوی افغان می جنگید و با شور و شوق وصف ناپذیری آنها را از پا در می آورد. نادر که بر روی اسب از بالای تپه‌ای رشادت و دلاوری آن پیرمرد را نظاره می کرد، از قدرت و شجاعت او بسیار ذوق زده شد و پس از پایان جنگ او را احضار کرد و رو به او گفت: پیرمرد شجاع، تو که با این توان و اراده با سپاه دشمن می جنگی، زمانی که افغانها به ایران تاختند و آن همه ظلم و جنایت کردند کجا بودی؟
پیرمرد جوابی پرمعنا داد. گفت ما همه بودیم، اما نادر نبود. جنگ نخست با عثمانی ها و داستان ارزن عثمانی و خروس ایرانی، حمایت نادر از سرباز متجاوز خود. نادر پس از قلقم مهاجمین افغان متوجه ترکان عثمانی شد که تمام آذربایجان و عراق را به تصرف خود درآورده بودند. ابتدا به دربار عثمانی پیامی اخطارآمیز داد که باید هرچه سریعتر خاک ایران را ترک کنند. دربار عثمانی در پاسخ به نامه نادر شعری گستاخانه را به زبان فارسی برای او فرستاد. چو خواهی قشونم نظاره کنی، سحرگه نظر بر ستاره کنی. اگر آل عثمان حیاتم دهد، ز چنگ فرنگی نجاتم دهد. چنانت بکوبم به گرز گران، که یک سر روی تا به مازندران. نادر هم در جواب نامه توهین‌آمیز دربار عثمانی این شعر را فرستاد: چو خورشید سعادت نمایان شود، ستاره ز پیشش گریزان شود. عقاب شکاری نترسد ز بوم، دو مرد خراسان 200 مرد روم. نادر برای بازپسگیری مناطق از دست رفته عازم غرب کشور شد. ابتدا کرکوک را گرفت و پس از پیوستن نیروهای کمکی بغداد را محاصره کرد. مردم بغداد 1 سال به سختی پایداری کردند و با اینکه در شهر قحطی رخ داد، اما احمد پاشا حاکم شهر دست از مقاومت بر نداشت تا اینکه توپال عثمان پاشا سردار معروف عثمانی که در جنگ‌های طولانی با اروپایی‌ها کار آزموده و مجرب شده بود، با 10,000 جنگجو به یاری احمد پاشا آمد. در شرایطی که گرماب و بی‌آبی پیاده نظام ایران را از پا در می آورد، بسیاری از سربازان در زیر باران تیر و توپ دشمن به زمین می غلتیدند. اسب نادر هم هدف قرار گرفت و کشته شد. سپاهیان ایران که خیال کردند نادر نیز کشته شده، پا به فرار گذاشتند. نادر سریعا سپاه خود را سازمان داد و با تدارک لازم و مناسب به سپاه توپال عثمان حمله ور شد. سپس منتظر شد نیروی ذخیره از راه برسد. توپال عثمان که فکر می کرد نادر از ضعف حمله را به تأخیر انداخته، دستور حمله صادر کرد. یکی از تکدیرانداز سپاه نادر که مأمور هدف قرار دادن فرمانده عثمانی بود، موفق شد توپال عثمان پاشا را از پا درآورد. آنگاه سرش را برای نادر آورد. عثمانی ها که شکست خورده بودند پیشنهاد صلح دادند. بنابراین عهدنامه صلحی بین نادر و احمد پاشا والی بغداد به امضا رسید، اما این معاهده بسیار سست و ناپایدار بود. قبل از بسته شدن عهدنامه روزی فرستاده دولت عثمانی با 2 گونی ارزن نزد نادرشاه آمد و آنها را در برابر نادرشاه بر روی زمین ریخت و گفت: لشکر ما به این تعداد است، پس از جنگ با ما صرف نظر کنید. نادرشاه دستور داد 2 خروس آوردند و آنها را میان ارزنها رها کردند. خروسها شروع به خوردن ارزن نمودند. در همین حال نادر رو به فرستاده عثمانی کرد و گفت: برو به سلطانت بگو 2 خروس ایرانی همه لشکریان ما را خوردند. نادر قلمروهای زیادی را که در تصرف عثمانی ها بود آزاد ساخت و در این حال خبر رسید آشوبی دیگر در خراسان از سوی افغان ها برپا شده است. پس 2500 کیلومتر به شرق ایران راند تا هرات و قندهار را از دست افغان ها
آزاد سازد. یورش به قندهار و دست گل شاه طهماسب و تاج پادشاهی در قنداق کودک. یک بار دیگر افغانها این بار در شهر قندهار علیه حاکمیت ایران سر به شورش برداشتند. سرکرده این افغانهای شورشی حسین افغان برادر محمود افغان بود. زمانی که نادر مشغول تاخت و تاز در شرق کشور و سرکوب افغانها در قندهار بود، شاه طهماسب به تحریک و تشویق درباریان ناآگاه به قلمرو عثمانی حمله ور شد. اطرافیان شاه به او چنین گفته بودند که مردم پیروزی‌های اخیر را ابتکار نادر می‌دانند و نقشی برای تو در این فتوحات قائل نیستند. تو باید برای نشان دادن شجاعت و هنر جنگاوری خود در غیاب نادر به جنگ با عثمانیان بروی و با پیروزی‌هایی که به دست می‌آوری شجاعت خود را به نادر و مردم ثابت کنی. شاه طهماسب هم گول این حرفها را خورد و بدون نقشه و تدارکات کافی به جنگ با عثمانی ها رفت و شکست سختی از آنها خورد. این شکست سنگین شاه طهماسب یعنی از دست دادن تمامی سرزمین هایی که نادر در طول 2 سال گذشته از چنگ عثمانی ها درآورده بود. وقتی به نادر خبر رسید که شاه صفوی چنین دستگلی به آب داده و عهدنامه ننگینی با دولت عثمانی بسته، جنگ با افغانها را نیمه کاره گذاشت و با شتاب خود را به اصفهان رساند. از آنجا قاصدی روانه استانبول کرد با این پیام: یا ایالات ایران را مسترد سازید یا آماده جنگ شوید. نادر پس از رسیدن به اصفهان در محله هزارجری به اصفهان اردو زد. چادری بزرگ و مجلل برپا نمود و دستور برگزاری جشن بزرگ و باشکوهی داد و شاه طهماسب و بزرگان شهر و فرماندهان سپاه را به این جشن دعوت نمود. در مراسم همه نوع امکانات تفریح و خوشگذرانی و سرگرمی فراهم بود و خوانندگان، مطربان و زنان رقاصه در این مجلس شروع به هنرنمایی نمودند. در پایان این بزم شاه طهماسب به دلیل افراط در شرابخواری به حرکات سخیف و زننده‌ای دست زد، از جمله انجام رقص و پوشیدن لباس زنانه و خواندن آوازهای بی ربط و مستهجن. کار که به اینجا رسید، نادر بزرگان و فرماندهان سپاه را احضار کرد و گوشه‌ای از پرده چادر را به کنار زد و آن صحنه‌های زشت را به آنان نشان داد و گفت: آیا چنین مردی لیاقت پادشاهی و کشورداری دارد؟ آنها که از نیت پنهانی نادر آگاه بودند به اتفاق گفتند خیر. نادر که در صدد برکناری شاه طهماسب برآمده بود، اجازه داد شاه سرمست و بیخبر از نقشه های او شب آخر پادشاهی را به خوشی سپری کند. سحرگاه لشکریان به دستور نادر شروع به داد و فریاد و شلیک هوایی در اطراف چادر پادشاه نمودند. شاه طهماسب که تازه مستی شبانه از سرش پریده بود، نادر را احضار کرد و علت سر و صداها را از او جویا شد. نادر گفت: بزرگان و فرماندهان دیگر شما را به عنوان پادشاه قبول ندارند. شاه طهماسب که تازه متوجه دسیسه چینی نادر شده بود و میدانست همه این کارها نقشه است، به اجبار از پادشاهی کناره‌گیری کرد. نادر هم پس از برکناری شاه طهماسب مجلسی ترتیب داد و در آن پسر 6 ماهه طهماسب را به پادشاهی برگزید و او را شاه عباس سوم نامید. برای این نوزاد جشن تاجگذاری برپا کرد، اما چون شاه جدید نوزادی بیش نبود، تاج پادشاهی را به بند قنداق او بستند. نادر هم خود را نایب السلطنه نامید و عهدهدار امور کشور شد. طهماسب دوم و شاه عباس سوم را به سبزوار تبعید کرد تا تحت نظارت مأمورانش زندگی در تبعید را
سپری کنند. نان و پیاز خوردن نادر با شمشیر خونین و نبرد با روس‌ها. نادر پس از شکست سنگینی که بر عثمانیان وارد کرد، برای اتمام حجت با ژنرال لواشوف سردار روس پیامی فرستاد که او باید ایران را ترک کند. بلافاصله سفیری از مسکو به دیدار نادر آمد، اما نادر او را نپذیرفت، تا اینکه روزی نادر او را احضار کرده در حالی که روی تخت سنگی نشسته بود دستور داد سفره‌اش را پهن کردند و تکه نانی خشک و چند پیاز روی آن قرار دادند. آنگاه رو به فرستاده روس به نام گالتیزین نمود و در حالی که پیاز را با شمشیر خونین خود دو نیم می کرد و با دست و لباس خونین مشغول خوردن نان بود، به صحنه نبرد و کشته های عثمانی اشاره کرد و به سفیر روس گفت: می‌خواستم ببینی که چطور من غذای خشنی را با دستهای خونالود می‌خورم. به حکمرانت بگو چنین شخصی گیلان را هرگز تسلیم روسیه نمی کند. به دولت مطبوعتان اطلاع دهید که ارتش روسیه هرچه سریعتر باید خاک ایران را ترک کند، وگرنه تمامی سپاهیانش را از دم تیغ گذرانده و اجسادشان را به دریا می ریزیم. گالتیزین با تعظیم و احترام نادر را ترک کرد. همان روز برای تزار نامه‌ای نوشت بدین شرح: چنگیز دیگری این بار از ایران ظهور کرده است. نادر را دیدم در حالی که بوی خون میداد. چه بسا این مرد قادر است روسیه و حتی اروپا را تصرف کند. صلاح این است که هرچه سریعتر خاک ایران را ترک کنیم. به دنبال این تهدید روس‌ها که خود را در جنگ حریف نادر نمی‌دیدند، در کمتر از 1 ماه بدون هیچ جنگی خاک ایران را تخلیه کردند. همزمان با خروج سربازان روس از گیلان، تب مالاریا در این شهر شیوع پیدا کرد و تعداد زیادی از سربازان روس را به کشتن داد. در این هنگام پتر کبیر نیز در روسیه مرد و ملکه آنا جانشین او شد. ممنون که تا اینجا همراه ما بودی. اگه از این داستان خوشت اومد لطفاً لایک کن و زنگوله رو هم بزن تا ما رو تو یوتیوب گم نکنی. ملکه آنا با نظر مشاورینش نامه‌ای به شاه ایران نوشت و شرایط تخلیه نیروهای روس را از گیلان یادآور شد. اندکی بعد بارون شافیروف سفیر روسیه به همراه ژنرال لواشوف وارد رشت شدند تا قراردادی با ایران منعقد کنند. در نهایت قراردادی بین ایران و روسیه در رشت امضا شد و طبق آن روسیه متعهد شد ظرف 5 ماه کلیه نواحی متصرفی را که از زمان پتر یکم اشغال کرده بود به ایران پس دهد. بر اساس این پیمان به بازرگانان روسیه در ایران و تجار ایران در روسیه آزادی تجارت داده شد و هر یک از دو کشور در خاک یکدیگر نمایندگی سیاسی ایجاد کردند. مدتی پس از امضای قرارداد رشت، نادر پیکی را همراه با این پیام به مسکو فرستاد: اگر دربند و باکو را نیز به ما پس ندهید، به زور فراش‌ها بیرونتان می‌کنیم. بدین ترتیب بالاخره 3 سال پس از عهدنامه رشت، طی پیمان گنج بین ایران و روسیه، تمام سرزمین‌های اشغالی به ایران بازگشت داده شد. تاجگذاری نادر و ساختن شهر نادرآباد. وقتی که نادر احساس کرد که اعتبار کافی برای دستیابی به تاج و تخت را به دست آورده است، در حوالی شهر مغان به سربازانش فرمان شکار جرگه داد. شکار جرگه که ابتکار برخی از طوایف ترک بود، به این شکل بود که سربازان دایره بزرگی به شعاع حدود 40 کیلومتر تشکیل می دادند و آن دایره را به تدریج تنگتر می کردند.
سپس حیواناتی را که در این حلقه به دام افتاده بودند شکار می کردند. آنگاه در ساحل رود ارس در دشت مغان اردو زدند و بزرگان و رؤسای طوایف را به دشت مغان فرا خواندند. به دستور نادر خیمه‌ای با گنجایش 4000 نفر برپا شد. مقدمات پذیرایی هم از گوشت حیوانات شکار شده فراهم شده بود. چند روزی بزرگان با پذیرایی مفصل در دشت مغان به سر می بردند. با فرارسیدن نوروز مجمع بزرگی از رؤسای طوایف و سران لشکری و کشوری تشکیل شد. نادر مقامات را فرا خواند و خدمات خود را به کشور چنین بیان کرد: این خاک پاک را از لوث عثمانیان، افغانان و روس‌ها پاک کردم. آسایش و امنیت از دست رفته را به کشور بازگرداندم. دزدان و راهزنان و متجاوزان به مال و ناموس مردم را از دم تیغ گذراندم. حال می‌خواهم به گوشه‌ای رفته و به استراحت بپردازم. عباس میرزا و طهماسب هر دو در سلامتند. هر یک از آنها را و یا دیگران را که میل دارید به سلطنت بردارید. به حاضران در مجلس 3 روز وقت داد که شاه جدید را اعلام نمایند. بزرگان که پی به نیت قلبی نادر برده بودند یک صدا او را شاه خواندند و مرتباً او را نادرشاه صدا می کردند. پس از چند روز اصرار و انتظار رو به جمعیت کرد و گفت: حال که نمی خواهید به من اجازه استراحت دهید و بر این امر اصرار دارید، پادشاهی را به این شروط میپذیرم: موروثی شدن سلطنت در خاندانم، عدم حمایت بزرگان و سران قبایل از خاندان صفوی، حل اختلافات مذهبی با دولت عثمانی. حاضران پذیرفتند. سپس مطالب را صورت کرد و از حاضران خواست تا آن را امضا کنند. انتخاب نادر به پادشاهی در شورای دشت مغان همزمان بود با آغاز سال نو. سکه‌ای هم در همان روز ضرب شد از جنس طلا به نام نادری که واحد پول دوران پادشاهی او بود. بدین ترتیب آرزوی نادر پس از مدتها جنگ و ستیز با دشمنان داخلی و خارجی برآورده شد و در سایه شجاعت و نبوغ نظامی این مرد آهنین ایران از دست افغانها، ترکها، روسها و سایر مهاجمین آزاد شد و نادرشاه با نشستن بر تخت شاهی حکومت افشاری را در ایران بنا نهاد. گفتیم که به دلیل شکست شاه طهماسب از عثمانی‌ها و واگذاری بخش‌های زیادی از غرب ایران به آنها، نادر مجبور شد جنگ با افغان‌های شورشی در قندهار را نیمه کاره رها کرده و دست از محاصره این شهر بردارد و راهی اصفهان شود. نادر پس از رسیدن به سلطنت و آرام ساختن اوضاع داخلی و بیرون راندن عثمانی‌ها از خاک ایران تصمیم گرفت کار ناتمام خود را با افغان‌ها به پایان برساند. به همین منظور عازم قندهار شد. حسین افغان سرکرده افغان‌های قندهار می‌دانست که وی در اولین فرصت به سراغ آنها خواهد آمد. بنابراین با کمک بنایان و مردم استحکامات شهر همچون قلعه و حصارهای اطراف شهر را تا حد ممکن مستحکم نمود و خاربار و آذوقه کافی برای ساکنین شهر فراهم آورد تا در صورت محاصره بتوانند در شرایط قحطی و گرسنگی مقاومت کنند. نادر پس از چند روز استراحت دادن به سپاهیانش در مشهد و پس از تهیه مهمات و آذوقه کافی به سرعت خود را به قندهار رساند. اما دید مردم در حصار شهر پناه گرفتند و آذوقه و تدارکات کافی را برای خود مهیا ساختند. فکر تازه‌ای به خاطرش آمد.
به سربازانش دستور داد شروع به ساختن شهری در کنار قندهار کنند. نادر از این کار 2 هدف داشت. یکی آن که سربازانش با کار و فعالیت تنبل و بیکار نباشند و با شهرسازی آمادگی بدنی و رزمی خود را حفظ کنند. هدف دوم تضعیف روحیه محاصره شدگان بود. او می‌خواست به شورشیان بفهماند که اگر شما در شهر پناه گرفته اید، سپاهیانش هم در آنجا خواهند ماند و به راحتی دست از محاصره شهر بر نخواهند داشت. عملیات شهرسازی آغاز شد. ضمن بنای شهر به دستور نادر کارخانه‌های توپسازی نیز برپا شد. با به کارگیری توپ‌های جدید و شلیک به سوی حصارهای شهر، هر بار قسمتی از برج و باروی شهر فرو می‌ریخت. در یکی از روزها تعدادی از سربازان قوی و تنومند از اقوام لر که کریم خان زند هم جزئی از آنها بود، موفق شدند چند قبض توپ را به بلندی نزدیک شهر ببرند و از آنجا داخل شهر را نیز مورد هدف قرار دهند. به تدریج دیوارها و حصارهای شهر ویران شدند. افغانی‌ها که از هوش و درایتی برخوردار بودند و نیرو و پای فرار داشتند، دانستند به زودی شهر سقوط خواهد کرد. لذا شبانه و مخفیانه از شکاف دیوارها فرار کرده و راه هندوستان را در پیش گرفتند. حسین افغان نیز از این فرصت استفاده کرد و به همراه عده‌ای از سران و فرماندهان راهی هند شد. شهر جدید پس از 1 سال ساخته شد و نادر این شهر را نادرآباد نامید. با سقوط قندهار به فرمان نادر شهر تخریب و با خاک یکسان شد و ساکنان آن به شهر تازه تأسیس منتقل شدند. افغان‌ها که خاطره خوشی از نادرشاه نداشتند و شهرشان توسط او ویران شده بود، بعدها نام نادرآباد را به قندهار تغییر دادند. نادر در راه هند. شیطنت نادر برای گرفتن الماس کوه نور و داستان معروف نادر فرزند شمشیر. زمانی که افغان‌های شورشی در محاصره قندهار به دهلی گریختند، نادر 3 بار به محمدشاه گورکانی پیام داد که آنها را تحویل دهد. شاه هند نه تنها توجهی به خواسته نادر نکرد، بلکه آخرین فرستادگان او را هم کشت. شاه هند گمان می‌کرد نادر شجاعت و سپاهیان آماده و نیروی لازم برای جنگ با ارتش پرشمار و قدرتمند هند را ندارد. از طرفی خیال می‌کرد برای رسیدن به هند موانع طبیعی فراوانی همچون گردنه‌ها و پرتگاه‌های خطرناک، رودهای پهناور و خروشان و گذرگاه‌های تنگ و باریک وجود دارد که عبور از آنها برای هر ارتشی دشوار و یا ناممکن است. ضمن آنکه تعداد زیادی قبایل وحشی و جنگجو در راه کمین کردند که با توجه به آشنایی به منطقه به راحتی هر ارتشی را تار و مار می کنند. حالا که من اینجام تا برای تو قصه بگم، تو هم اینجا باش و با سابسکرایب و لایک و کامنت های قشنگت از کانالمون حمایت کن. نادر با 100,000 جنگجو توانست همه این موانع را پشت سر بگذارد. در تنگه خیبر جنگ مهمی با قبایل منطقه انجام داد که به پیروزی نادر انجامید. یکی از نقشه‌های منحصر به فرد نادر جهت نابود ساختن اقوام وحشی سر راه این بود که چند صد جنگجوی خود را به عنوان طعمه پیشاپیش فرستاد، در حالی که نیروی اصلی و ذخیره خود را در فاصله دورتر پنهان کرده بود. وقتی این قبایل به پیشاهنگان سپاه نادر حمله کردند، آنگاه نیروی اصلی خود را وارد کرد و همه آنها را نابود ساخت. بالاخره نادر با تیزبینی و درایت همه محاسبات هندیان را به هم ریخت و
به چند فرسخی دهلی رسید. وقتی خبر نزدیک شدن نادر به پایتخت هند رسید، شاه این کشور از شدت حیرت و تعجب از هوش رفت. 2 سپاه پادشاه هند و نادرشاه در دشت کرنال در برابر هم صف کشیدند. تعداد نیروهای ارتش هند با احتساب نیروهای کمکی بلوچ و دیگر اقوام به 1,000,000 نفر می رسید. نادرشاه در جنگ کرنال از همان تاکتیکی که در جنگ مهماندوست به کار گرفته بود استفاده کرد. بر روی جهاز شترانی که به همراه آورده بود منقل‌های آتش قرار دادند و آنها را به سوی فیل‌های هندی که برای ترساندن سوار نظام نادر در پیشاپیش لشکر خود قرار داده بودند حرکت دادند. فیل‌ها وحشت زده و هراسان پا به فرار نهادند و در حین فرار تعداد زیادی از نیروهای هندی و توپ‌های جنگی را در میدان نبرد لگدمال کردند. بلافاصله جنگجویان ایرانی با فرمان رعدآسای نادرشاه به سمت نیروهای هندی حمله ور شدند و تعداد زیادی از آنها را از پا درآوردند. ارتش بزرگ هند بدین شکل ظرف چند ساعت از هم پاشید و شکست خورد. محمدشاه که اوضاع را چنین دید، با 1000 تن از بزرگان دربارش شخصاً به دیدار نادر آمد و از او امان خواست. نادر هم با گذشت و مردانگی درخواست او را پذیرفت و به سربازانش دستور توقف جنگ داد. نادر همراه با محمدشاه وارد دهلی شد و در قصر او جای گرفت. نادر به رسم دلیر مردان ایرانی و خوی و منش ایرانیان دستور داد سپاهیانش بیرون دهلی اردو بزنند و از شهر دور باشند، چرا که می‌دانست حضور نیروهایش در شهر ممکن است موجب دست درازی به اموال و نوامیس مردم گردد. روایت است در زمان اقامت نادر در هند سربازی از ایران به زن یکی از اشراف شهر تجاوز کرده بود. شوهر زن به نزد نادر شکایت برد که پس از این ننگ دیگر نمیتواند زنده بماند. نادر در جواب گفت آری، نمیتوانی زنده بمانی. سپس بیدرنگ فرمان داد که او را خفه کنند و آنگاه رفتار خود را نزد افسران توجیه کرد و گفت تردیدی ندارم که شما مرا آدم بسیار ظالمی می‌دانید که حرف آن مرد را تکرار کردم، ولی در چنین مواقعی چه می‌توانم بکنم؟ جلوی یک لشکر فاتح را همیشه نمی‌توان گرفت. اگر به داد این مرد رسیده بودم، صدها نفر دیگر چنان شکایتی می‌کردند. وقت من به جای آنکه صرف شکست دادن دشمنان مملکت شود، مصروف تنبیه سربازانم میشد. پادشاه هند کلید خزائن و گنجینه‌های خود را تقدیم نادر نمود. از جمله این نفایس الماس‌های کوه نور و دریای نور و تخت طاووس بود که به تصاحب نادرشاه درآمد. شاه محمد گورکانی الماس قیمتی کوه نور را در عمامه خود پنهان کرده بود. نادر که متوجه این موضوع بود، ترفند زیرکانه‌ای به کار برد. بدین ترتیب که به پادشاه هند گفت ما ایرانی ها رسم دیرینه‌ای داریم، به این صورت که با هر کس پیمان آشتی و دوستی برقرار می کنیم، کلاه‌های خود را با هم عوض می کنیم. بلافاصله عمامه شاه هند را از سرش برداشت و بر سر خود گذاشت و کلاه خود خود را بر سر شاه هند نهاد. با این حیله این جواهر ارزشمند هم به دست نادرشاه افتاد. وقتی نادر چشمش به این الماس افتاد گفت این الماس کوهی از نور است و از آن پس این الماس کوه نور نام گرفت. نادرشاه برای وحدت و اتحاد بیشتر بین ایران و هند دختر شاه هند را به عقد پسر دومش نصرالله میرزا درآورد. در مراسم ازدواج به رسم خاندان‌های شاهی هندوستان نام 7 پشت عروس و داماد پرسیده و
مکتوب میشد. وزیر هندی از نادرشاه نام پدران داماد را پرسید. نادر از این پرسش خشمگین شد و نگاهی تند به وزیر انداخت و گفت: بنویسید نصرالله فرزند نادر، نادر فرزند شمشیر، نادر نواده شمشیر و 7 پشت نصرالله به شمشیر میرسد. نادر برای ورود به دهلی منتظر فرارسیدن نوروز شد تا در روزی مبارک هم فتح هند و هم عید نوروز را جشن بگیرد. مراسم نوروز آن سال در کاخ شاه جهان برگزار شد. بردار کردن افغانها و پیمان شلیمار. از آنجا که نادر در تعقیب افغانهای شورشی که از قندهار به دهلی گریخته بودند به هند حمله کرد، بلافاصله پس از ورود نادر به دهلی مأموران او به جستجوی افغانهایی پرداختند که در این شهر پنهان شده بودند. 800 تن از آنها شناسایی و دستگیر شدند. نادر به یاغیان افغان گفت: چگونه 7 سال در ایران خون ریختید و به هیچ کس رحم نکردید؟ آیا فکر نمی کردید روزی به این درد گرفتار آیید؟ یکی از افغانها گفت: ما می پنداشتیم همه مردان ایران چون شاه سلطان حسین هستند و ما همواره با مشتی ترسو روبروییم. از میان سپاه نادر فریادی برخاست که ما همه نادریم. مردان سپاه بارها این سخن را با صدای بلند فریاد کشیدند. به فرمان نادرشاه همه افغانان سرکش را در میدان شهر دهلی به دار آویختند. آنگاه نادر رو به جمعیت کرد و گفت: فتح هند برای من افتخاری نیست. دستگیری متجاوزین مهم بود که 7 سال کشورم را ویران ساختند. اگر به دنبال افتخار بودم سلاطین اروپا را به بردگی می گرفتم که این به دور از جوانمردی و تربیت ایرانی است. قصر شاه جهان در دهلی به مناسبت عروسی نصرالله میرزا و فرارسیدن نوروز غرق در شادی بود که خبری دروغ در شهر شایع شد، مبنی بر اینکه نادر در قصر شاه محمد با خوراندن زهری که در غذایش ریخته شده مسموم و کشته شده است. به دنبال انتشار این خبر جعلی، اوباش و اراذل دهلی تعدادی از مأمورینی که نادرشاه برای حفظ نظم محلات شهر گمارده بود کشتند. نادر برای اینکه نشان دهد این خبر کذب است وارد میدان شهر شد. یکی از هندیان به سوی او تیر انداخت که در اثر آن یکی از محافظین نادر کشته شد. این اقدامات خشم نادرشاه را برافروخت و بلافاصله به سربازانی که بیرون شهر اردو زده بودند فرمان قتل عام داد. سپاهیان نادر که منتظر چنین فرصت و فرمانی بودند فوراً به شهر حمله ور شدند. قتل و غارت شروع شد و هر کس را که سر راه آنها قرار می گرفت می کشتند. در برخی معابر و محلات شهر به قدری جنازه انباشته شده بود که عبور از آنجا غیر ممکن بود. شاه محمد گورکانی وقتی از شدت تلفات و تعداد کشته ها آگاه شد دست به دامان نادر شد و با ناله و تمنا از او خواست به کشتار هندیان پایان دهد. نادر هم پذیرفت و فرمان توقف قتل و غارت را صادر کرد. پس از این کشتار شهر در عذاب و ماتم فرو رفت و روابط شاه هند و نادرشاه به سردی گرایید. نادر هم دریافت که زمان بازگشت به ایران فرا رسیده. نادرشاه پیش از بازگشت از هند در یکی از باغات دهلی به نام شلیمار پیمانی با پادشاه هند بست. بر اساس این عهدنامه مرز ایران و هندوستان رود سند تعیین شد. با این پیمان پاکستان امروزی از هند جدا
و به خاک ایران ملحق شد. نادرشاه هم پذیرفت حکومت هند همچنان در دست شاه محمد گورکانی باقی بماند و پس از او فرزندانش بر هندوستان حکومت کنند. همچنین نادرشاه متعهد شد همواره حامی و پشتیبان حکومت شاه محمد و خاندانش باشد. غنایمی که نادر از هند به ایران آورد 10 برابر بیشتر از درآمد سالانه دوران صفوی بود. میزان غنایم به حدی بود که نادر برای 3 سال اخذ مالیات را از مردم قطع کرد. این ثروت و جواهرات در دفینه شخصی نادرشاه در کلات نادری نگهداری می شدند. با این ثروت‌ها دولت افشار توانست هزینه‌های سرسام‌آور جنگ‌های طولانی را تأمین کند. محمد شاه که از دست دادن این همه دارایی و تحقیر شکست از نادر را نمی توانست تحمل کند، تا زمان مرگش از عثمانی در جنگ با ایران حمایت می کرد، هرچند در ظاهر هدایایی برای نادر ارسال می کرد. فرمان ملوکانه نادر به قورباغه ها، سخاوت نادر و اولین شکست نادر که باعث تأسیس اولین نیروی دریایی ایران شد. نادرشاه در راه لشکرکشی به هند به شهر تکسیله که مردمی فارسی زبان داشت رسید. این شهر برج و باروی محکمی داشت و خندقی پر آب نیز در کنار حصار شهر حفر گردیده بود که ورود به شهر را مشکل می ساخت. نادر که از قصد مردم شهر مبنی بر مقاومت آگاه شد، به سپاهیانش دستور داد که شهر را محاصره کرده و همانجا اردو بزنند. شب که شد، صدای قورباغه‌های درون خندق خواب را از سر نادر پراند. نادر از چادرش خارج شد و کنار خندق شروع به قدم زدن کرد. ناگهان فکری به سرش زد. روز بعد دستور داد در بوق و کرنا کنند و اعلام نمایند به دستور ملوکانه هیچ قورباغه‌ای حق سر و صدا ندارد. ساکنین شهر که از بالای برج لشکر نادر را زیر نظر داشتند شروع به خنده و مسخره کردن ایرانیان نمودند و گفتند مگر قورباغه‌ها دستور ملوکانه را میفهمند که اطاعت کنند؟ شبانگاه نادر دستور داد مخفیانه روده های گوسفندانی که برای لشکر ذبح شده بودند را تمیز کنند. سپس باد کرده و 2 سر آن را ببندند و مخفیانه درون خندق بیندازند. شبانگاه در میان بهت و حیرت هندی ها از دیوار صدا در آمد، ولی از قورباغه ها نه. صبح روز بعد دروازه ها گشوده شد و شهر تسلیم شد، زیرا دیدند قورباغه ها هم از نادر فرمان میبرند. قورباغه ها روده ها را با مار اشتباه گرفته و از ترس شکار شدن ساکت شدند. زمانی که نادر پس از فتح هند به ایران باز میگشت، در حوالی بیرجند پسری را دید قرآن به دست در راه میرفت. از او پرسید پسر کجا میروی؟ گفت به مکتب. گفت در مکتب چه میخوانی؟ گفت قرآن. و شاه گفت میتوانی از قرآن برایم بخوانی؟ پسر گفت آری. قرآنش را باز کرد و سوره فتح را خواند. نادر خوشحال شد و این آیه را فال پیروزی دانست. پس 1 سکه زر به او داد، اما پسر از گرفتن آن امتناع کرد. نادر گفت چرا نمیگیری؟ گفت مادرم کتکم میزند و میگوید سکه را از کجا آورده ای؟ نادر گفت خب بگو نادرشاه مرا در راه دید و این سکه را داد. پسرک گفت مادرم باور نمی کند و میگوید نادرشاه مردی بخشنده و سخاوتمند است. اگر میخواست به تو هدیه دهد 1 سکه نمیداد و تو را پیاده راهی نمی کرد. حرف پسرک به دل نادر نشست و
از زیرکی او خوشش آمد. مشتی سکه طلا در دامن او ریخت و اسبی به او بخشید تا راهی شود. در نواحی دوردست داغستان طوایفی وحشی میزیستند به نام لزگی. این قوم بیرحم و غارتگر همواره به شهرها و سایر مناطق مسکونی میتاختند و علاوه بر کشت و کشتار ساکنین مال و اموال مردم را غارت میکردند. لزگی ها به قدری در وحشیگری و کشتار شهرت داشتند که مثلی بین ایرانی ها رایج بود که می گفت هر شاهی که به جنگ لزگی ها برود عقل ندارد. در زمان لشکرکشی نادر به هند، ابراهیم خان تنها برادر نادر برای جنگ با این اقوام وحشی به آن مناطق رفت و به دست آنها کشته شد. نادر برای حفظ شرافت خود ناچار به گرفتن انتقام از آنها شد. در اولین جنگ آنها را شکست داد. این پیروزی و شهرت نادر سبب شد تا ساکنین آن مناطق تسلیم شوند. آنگاه وارد مناطق کوهستانی داغستان شد و به تعقیب لزگی ها پرداخت. عشایر لزگی به درون جنگل های انبوه منطقه فرار کردند و توانستند به نیروی امدادی و تدارکاتی نادر خسارات زیادی وارد کنند. حتی تا خیمگاه شاهی هم رسیدند و اسیران و جواهرات زیادی به غارت بردند. نادر مجبور به عقب نشینی به دربند شد. همین تجربه تلخ سبب شد نادر اهمیت وجود نیروی دریایی را دریابد. پادشاهان پیش از نادر علاقه‌ای به راه اندازی نیروی دریایی از خود نشان نمی‌دادند و به اهمیت چنین نیرویی پی نبرده بودند. نادرشاه که از نبوغ نظامی بالایی برخوردار بود، تأسیس قدرت دریایی را برای حفظ اقتدار و مقابله با دزدان دریایی و جلوگیری از تهاجم بیگانگان از راه دریا لازم و حیاتی می‌دانست. و از آنجا که انگلستان در زمینه کشتی سازی و برخورداری از ناوگانی قدرتمند صاحب نام بود، در صدد ایجاد دوستی و رابطه با انگلستان برآمد. وی برای جلب رضایت این دولت و تشویق آنها به این کار برای بازرگانان انگلیسی معافیت گمرکی در نظر گرفت. به همین منظور جان التون انگلیسی استخدام شد تا به کمک او نخستین پایگاه دریایی و کارگاه کشتی سازی را در خلیج فارس راه اندازی کند. با حمایت و پیگیری نادرشاه، بندر بوشهر مرکز نیروی دریایی ایران در خلیج فارس گردید. التون به دستور نادر سواحل شرقی دریای خزر را بررسی نمود و اقدام به تشکیل ارتش دریایی و ایجاد استحکامات ساحلی برای حفظ حقوق ایران در شرق دریای خزر شد. هدف دیگر این که با داشتن نیروی دریایی در آبهای شمال دشمنان خود به خصوص لزگی ها را مورد حمله قرار داده و خط تدارکاتی لازم برای مقابله با آنها فراهم می کرد. التون لنگرود را مرکز فعالیت خود قرار داد و با الواری که از جنگل‌های شمال تهیه شد اولین کشتی جنگی را به آب انداخت. هرچند روس‌ها با این اقدام او مخالف بودند، ولی او با حمایت نادرشاه به کار خود ادامه داد. کور کردن رضاقلی میرزا و دومین جنگ با عثمانی‌ها. در زمان بازگشت نادرشاه از جنگ لزگی‌ها در جنگل‌های حوالی سوات کوه به او تیراندازی شد. تیر دوم به گردن اسبش اصابت کرد و اسب را از پا درآورد. بلافاصله دستور داد ضارب را تعقیب و دستگیر نمایند، اما به دلیل انبوهی درختان موفق به یافتن شخص تیرانداز نشدند. شبانگاه وقتی نادر برای استراحت وارد چادر شد، نامه ای را یافت که در آن نوشته شده بود: اگر می‌خواهی بدانی چه کسی قصد جانت را کرده بود، بهتر است به این فکر کنی که چه کسی بیشترین سود را از کشته شدن تو میبرد.
این نامه شک نادرشاه را نسبت به فرزند برومند و ارشدش رضاقلی میرزا برانگیخت. فردای آن روز محافظان خیمه نادر شخص غریبه‌ای را پیرامون چادر نادرشاه دستگیر کردند و نزد نادر آوردند. در بازجویی هایی که از او انجام شد، آن شخص خود را نیک قدم معرفی کرد و اعتراف نمود که عامل تیراندازی به سوی نادرشاه بوده و این کار را به دستور رضاقلی میرزا انجام داده است. آن نامه و این اعتراف موجب خشم نادرشاه گردید. فوراً پسرش را احضار کرد. نادر به رضاقلی گفت اگر اعتراف کند مورد عفو قرار می‌گیرد، ولی او به بیگناهی خود اصرار ورزید. نادر پس از پایان دادن به کار لزگی‌ها در حضور 50 تن از بزرگان و فرماندهان سپاه، رضاقلی میرزا را با کشیدن میل داغ در چشمانش کور کرد. اندکی بعد از کار خود پشیمان شد که چرا فرزند ارشد و لایقش را بدون دلیل آشکار سریعاً کور کرده است. به قدری این کار روحیش را به هم ریخت که دستور داد 50 تن از سرداران و بزرگانی که شاهد کور کردن پسرش بودند را به قتل برسانند، تنها به این دلیل که چرا مانع از کور کردن فرزندش نشدند. بعدها برادرزاده‌اش علی قلی اعتراف کرد تیراندازی به نادر و نوشتن نامه کار او بوده است و می‌خواسته با این کار رقیبش را کنار زده و خود جانشین عمویش گردد. نابینا شدن رضاقلی سلامت روان نادرشاه را از بین برد و او را تندخو و خشن کرد. لطفاً افتخار همراهیت رو با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله برای همیشه به ما بده. در آخرین جنگ با عثمانی، محمد پاشا سردار عثمانی با 100,000 نیروی سوار و 40,000 پیاده به جنگ با سپاه نادر پرداخت. بعد از یک سلسله جنگ که 4 روز ادامه یافت، ایرانیان پیروز شدند و ترک ها از مواضع خود عقب نشینی کردند و سردار خود را نیز به قتل رساندند. نادر کلیه تجهیزات جنگی و توپخانه آنها را مصادره کرد و چندین هزار نفر از آنان کشته یا اسیر شدند. با این پیروزی سلطان عثمانی مراد چهارم با نادرشاه معاهده صلحی منعقد کرد. چند ماهی از معاهده نگذشته بود که قوای ترک جنگ را از سر گرفتند. عثمانی ها به گمان اینکه سپاه ایران درگیر جنگ با حکام قفقاز است، به سرعت از شرق آناتولی وارد کرمانشاه شدند و به سوی همدان پیشروی نمودند. نادرشاه به محض اطلاع از یورش مجدد عثمانی به غرب کشور با سرعت تمام به سوی همدان تاخت. عثمان نعیم پاشا که از حرکت نادر آگاه شده بود، پیک‌هایی به پادگان‌های کرمانشاه و بغداد فرستاد و درخواست نیروهای پشتیبانی نمود. خود نیز سپاهش را آماده نمود و در نزدیکی نهاوند منتظر ورود نادر گردید. ترکان عثمانی با توجه به ثروت فراوان و تجربه جنگ با ارتش‌های اروپایی بسیار قدرتمند بودند. اما ارتش ایران به خاطر خالی بودن خزانه و اختلافات و آشفتگی‌های داخلی و از لحاظ نفرات و تجهیزات جنگی به هیچ وجه قابل مقایسه با امپراتوری عثمانی نبود. نادر که به خوبی به این امر واقف بود، پس از آرایش جنگی به یکی از سرداران خود به نام حسین قلی خان زنگنه از خطه لرستان که فرماندهی 5,000 سوار لر را بر عهده داشت و در جنگ و گریز بسیار ماهر بود، مأموریت داد که با دستور او حمله را شروع کند. نادر با توجه به اینکه توپخانه عثمانی دارای برد بیشتری بود، از نزدیک شدن بیش از حد به سپاه نعیم پاشا خودداری کرد و با تحرکات ظاهری وانمود کرد که به زودی حمله را شروع خواهد کرد. نعیم پاشا در نهایت متقاعد شد نادر عنقریب
دست به حمله خواهد زد، لذا به توپخانه‌اش دستور شلیک داد. سربازان ایرانی که به دستور نادر درون سنگرها بودند آسیب جدی ندیدند. کم کم لوله های توپ عثمانی داغ‌تر می شد و از شلیک آنها کاسته می شد که ناگهان حسین قلی خان همراه سواران زبده لر با حمله‌ای برق‌آسا چنان یورشی بر دشمن آورد که در همان حمله اول عده زیادی از آنان زیر پای اسبان به خاک و خون غلتیدند. نعیم پاشا بلافاصله تفنگداران تازه نفس را به منطقه درگیری اعزام کرد. در همین احوال نعیم پاشا دید که سواران حسین قلی خان به جناح راست لشکر هجوم آوردند و نادر که به عادت همیشگی پیشاپیش سواران خود حرکت می کرد بدون ترس از غرش توپخانه خود به قلب سپاه نعیم پاشا زده. شدت حمله برق‌آسای نادر چنان بود که ساعتی بعد آثار شکست در سپاه دشمن هویدا شد و نعیم پاشا دستور عقب نشینی داد. نعیم پاشا با هر سختی در نهایت باقی مانده سپاهش را جمع کرد و به دژ همدان پناه برد. مردم همدان که از شکست عثمانی ها مطلع شده بودند سر به شورش برداشتند. نعیم پاشا از درون و بیرون شهر تحت فشار بود. ناچار شبانه به سوی کرمانشاه گریخت. حسین قلی خان سردار شجاع لر به دستور نادر به تعقیب سردار عثمانی پرداخت و در تویسرکان با آنها وارد نبرد گردید. نادر پس از چند روز استراحت در همدان برای کمک به حسین قلی خان عازم تویسرکان شد. از سوی دیگر نیروهای نعیم پاشا که با ورود نیروهای تازه نفس عثمانی به فرماندهی تیمور پاشا تقویت شده بودند ناگهان با حضور سپاه نادر مواجه شدند. حسین قلی خان که از 4 طرف در محاصره نیروهای دشمن قرار گرفته بود با غرش توپخانه ایرانی ها روبرو شد. سربازان لر با آمدن نادر جان تازه‌ای گرفتند و با وجود خستگی ضربات سختی به 2 سردار عثمانی وارد نمودند، طوری که آنها را مجبور به عقب نشینی به سوی کرمانشاه کردند. نادر بیدرنگ به تعقیب عثمانیان پرداخت و در نزدیکی کنگاور به آنها رسید. سپاه عثمانی که وارد کرمانشاه شده بود مانند همدان با شورش مردم روبرو شدند، لذا با عجله شهر را ترک و به قصر شیرین رفتند. اخبار این شکست های پیاپی و مفتضحانه به سلطان عثمانی رسید و به شدت او را خشمگین کرد، طوری که به فکر جبران شکست افتاد. نادر پس از نبرد با عثمانی در حین بازگشت از شهر نجف و زیارت بارگاه حضرت علی با یکی از عارفان ایرانی مقیم عراق به نام سید هاشم خارکن که با شغل خارکنی زندگی خود را می‌گذرانید دیدار کرد و خطاب به او گفت: شما واقعاً همت کرده اید که از دنیا گذشته اید. سید هاشم با آرامش و وقار خاص خود گفت: برعکس، شما همت کرده اید که از آخرت گذشته اید. قتل نادر و فرجام کار. نادر در اواخر حکومتش اخلاقش تغییر کرده بود. وی از سن 50 سالگی به بعد گرفتار ناراحتی‌های جسمانی گردید که در روحیه و رفتار او تأثیر بسیار نامطلوبی گذاشت. نادر گرفتار نوعی بیماری معده گردید که غالب اوقات او را نسبت به زندگی بدبین می‌کرد. ریختن دندانهایش نیز بر ناراحتی‌های جسمی و روحی او افزود. در ضمن لشکرکشی به مازندران در جنگل‌های این ناحیه به مالاریا مبتلا گشت و بالاخره زندگی دشوار و خستگی ناشی از لشکرکشی‌های مداوم بیش از پیش بنیه و توان بدنی او را تحلیل برد. همچنین حادثه کور کردن پسر بزرگش تأثیرات بسیار خطرناک و مخربی بر روحیه و سلامت بدنی نادرشاه گذاشت، تا اینکه یک طبیب شیرازی
که در آن زمان در طبابت بسیار حاذق و مجرب بود و برای درمان به استخدام نادر در آمده بود، دلیل بداخلاقی او را تشخیص داد. او با معایناتی که انجام داد فهمید در دهان نادر حتی یک دندان سالم وجود ندارد. به همین خاطر غذا را نجویده قورت می دهد و به سبب نجویدن غذا دچار سوء هاضمه و معده‌اش جراحت پیدا کرده است. همین باعث تندخویی او شده است. پزشک شیرازی تصمیم گرفت تا مدتی خودش غذای شاه را تهیه کند. او ابتدا گوشت و غذاهای سفت و سنگین را خوب می‌کوبید به طوری که نیاز به جویدن نداشته باشد و آنگاه به نادر می‌داد. حال نادر خوب شد و خلق و خویش ملایم‌تر شد. طبیب شیرازی 2 سال در خدمت نادر بود و سپس از او اجازه گرفت و به شیراز بازگشت. چندی پس از رفتن پزشک شیرازی دوباره حال نادر وخیم شد، به گونه‌ای که توان شرکت در جنگ‌ها را نداشت. پزشکان دربار نیز از معالجه او عاجز مانده بودند. نادر به دلیل وخامت حالش از دبیر کمپانی هند شرقی خواست تا برای او یک پزشک اروپایی بیابد. این شرکت سرانجام یک پزشک فرانسوی به نام پادری بازن را به او معرفی کرد. بازن بعد از معاینه متوجه شد که نادرشاه به سرطان معده مبتلا شده است. از سوی دیگر علی قلی میرزا برادرزاده نادرشاه بود و از سوی او به حکومت سیستان منصوب شده بود. نادر از او درخواست 150,000 سکه مالیات نمود تا آن را صرف بازسازی قشون و پرداخت حقوق سربازانش کند. علی قلی که نمیخواست چنین مبلغی را به عمویش بپردازد، تصمیم به قتل شاه افشار گرفت و برای اجرای نقشه قتل از سیستان حرکت کرد. این در حالی بود که نادر از او خواسته بود به هیچ عنوان منطقه حکومت خود را ترک نکند، چرا که از شورش دوباره افغانها به قلمرو سیستان بیمناک بود. همان روز پیکی به او خبر آورد علی قلی قلمرو خود را ترک کرده و در خراسان دیده شده. شبانگاه نادر سردارانش را فرا خواند و آنها را تهدید کرد که اگر تا فردا علی قلی دستگیر نشود همه آنها را کور خواهد کرد. نادر از مشهد به سوی قوچان حرکت کرد تا از آنجا به کلات نادری برود و گنج‌هایی را که در تهاجمات اخیر به دست آورده بود در آنجا قرار دهد. نادرشاه در فتح‌آباد در 12 کیلومتری قوچان اردو زد تا پس از اندکی استراحت به راه خود ادامه دهد. علی قلی میرزا خود را به نزدیکی اردوی نادر رساند و توانست مخفیانه با 4 نفر از فرماندهان سپاه نادرشاه خارج از اردوگاه ملاقات کند. سران توطئه که از سرداران معروف نادر بودند عبارت بودند از صالح بیگ افشار، محمد بیگ قاجار ایروانی، موسی بیگ افشار و قوچه بیگ افشار. در این دیدار علی قلی به آنها وعده پول و حکومت داد و گفت سحرگاه کار نادر را تمام کنند. این 4 نفر با کشتن نگهبانان وارد چادر نادرشاه شدند و او را در بامداد یک شنبه 28 خرداد 1126 خورشیدی به قتل رساندند. شبانگاه به سر فکر تاراج داشت، سحرگه نه تن سر نه سر تاج داشت. به یک گردش چرخ نیلوفری نه نادر به جا ماند و نه نادری. بنازم من این چرخ پیروز را، پریروز و دیروز و امروز را.